هیو چه خبر رفقا، تاکسی هستم. خوش اومدیم به این ویدیو. برایش میخوایم بریم 30 تا جعبه نقره ریدم طلایی بزنیم. 30 تا یوهو. امیدوارم بچه یه M7 اومده توش که من عاشق اسکین M7 هم. امیدوارم اونو بهم بده. من تو که اینین تو لابی الان M7 دست اصلا عاشق من اسکین M7 هم. امیدوارم اونو بهم بده و let's go. خب رفقا، اوه چه چیزای شاخ. اوف این عشق منه این M7. یعنی اگه من اینو بگیرم به والکر 60 تا یوسی میدم. قشنگ به 60 تا یوسی میدم. آخر ویدیو هم میذارم واردشو. بزنیم اولیو. اوف ببینیم تو اولی چی میده. یه چیز حق بده داداش، یه چیز حقا. حق خور 100 تا سیلوه. خب بعد این لباس هم بده. خوبه. حالا بزنیم روشون شایو یکشن. بده ببینیم چی میدی. اوه بدو بچه ها، ساعت 3:30 نصف شب. من الان بگم کجام دارم ویدیو رکورد میکنم پشماتون میریزه. تا منتظر موندیم با والکر، اسپایدر والکر تا اومد زود بزنیم. و بچه ها امیدوارم من اسکین M7 رو توش در بیارم. من عاشق M7 هم. بده یه چی گنگو. او آخه چرا این چیز شخمی باید طلایی بچرخه؟ اگه چیه این؟ اینو بده. این لباس حقو بده. این خیلی لباس خوبی. بذار بده یه چیز حق بده. اوف بودو یه چیز خوب بده. و یه چیز حق بده. یه چیز حق. یه لباس متیک حال نمیده. من میگم لباس متیک بده. این 20 تا سیلور میده. چه وضعشه؟ خب اون چه خوبه کله در بردم. خوبه اوکی. اون 5 تایمون بود. شانس 50. وو این با این چه گات میشه. خب مال اینه. چه گاوی هم من دیگه. اگه اینو بده اصلا عالی میشه ها. اینو بده عالی میشه. این نید خوشگل گوگلیو یه 10 تایی بزنیم. اوه شو ببینم چی میدی. ببینم چی میدی. طلایی پشمام نیدو داد. چیه بعدیش؟ شلوار. او بک خوبه. این جوزگولیا که به کیف وصل میشه خوبه. 10 تایی خوب بود. 3 تا چیز حق داد در صورتی که یه چیز حق باید توش در میمد، ولی 3 تا خوبه. آرپی اونم 8 شد. بچه من این سیزن میخوام آرپی ما اول 50 کنم بعد الایت کنم. خیلی حال میده. شاید هم الایت کردم بعد نمیدونم. فعلا که یوسی همونو به چخ دادیم تو گردون لباس چیزه گریدیه. این M7 و این لباس رو بدی خیلی خوب میشه. Let's go. بده ببینیم چی میدی. چی میدی؟ خوریدی. این چیه؟ این دارم. بعدی بودو مصطفی بودو 30 تا سیله. از آخر تا اولش بزنیم ببینیم بهمون چی میده. یه چیز حق بده حق کنیم. نه یعنی یه چیز حق بده حال کنیم. آره این هلمنت هم بدک. هلمنت زیاد دارم. این M7 رو بده. جون مادرت بده. اوه ببینیم چی میده. یه سیلور داد. هیچ کاری نه. هیچ گویی نمیتونم بخورم. پس هیچ دیگه. هلمنت هم بدک نیست. بدیش خوبه. حداقل یه بک و یه هلمنت تتو کشیده باشیم بیرون. او آخه کی گفته این استیکرهای شخمی باید طلایی بچرخه؟ چه فازشه؟
خوبه 100 تا سیلور. اسکیپ 20 تا شد دیگه. نمیخوام این لباسه رو بده جون مادره. من این خیلی خوشم میاد. لباسه مشکی و قرمز نماد من و والکره. جفت اون عاشق این لباسه. من شاشیدم تو ببخشید بچه ها. گو تو اسپید چی این نمیره؟ یه چی حق بنال. یه چی حق هم از اولش بزنم تا بیام آخرش. من با اون M7 رو درش بیارم. این 30 تا جعبه خریدم باید بزنم. نه این عالمه من باید بگیرمش. میدونی حیف بچه ها. این M7 رو بده من عشق کنم. بدی به والله پابجی الایت پلاس میکنم توت. یوسی زیاد گیرت بیا. فر بده M7 رو 30 تا سیلور. بچه بزنید. این لباسه رو بده حداقل. من که میدونم M7 رو نمیگه. این لباسه رو بده. این 25 طلاییه. پشمام اسکین M7 رو داد. وای پشمام. بچه والکر الان تو لابی پیشم صدا شد. حالا تو ادیت میبندم. میگه چی گرفتی؟ آره صدا تو میبندم. پشمام. بخشید داد زدم. پشمام. وای عالیه. اینا جایزه هایی که بهمون داده. پشمام. فکر کنم دارم خونریزی داخلی میکنم. گلوم فکر کنم داره خون میاد از دود خفن. پشمام ابهت ازش میریزه به خدا. این نه این که مال استالکره. بذار اینو بذاریم. بستیم بکپک خوبه ولی من اون بکپک رو بیشتر دوست دارم. پشمام بچه ها من عاشق اینم. 5 تا دیگه داریم. بزنیم ببینیم بهمون چی میده. یعنی چی میتونه بهمون بده تو این 5 تا. وای بچه ها عالی بود. به هم اسکین M7 رو داد. پشمام ریخته الان. یه بقیهش هرچی بده مهم نیستن. چیزی که میخواستم کشیدم بیرون. یعنی داده. اینو 2 تا دیگه داریم. تو این 2 تا اگه اون لباس قرمز مشکی رو بده خیلی خوب میشه. یار قشنگ صدای گوز برگذاشت. اینم از آخریم. بزنیم یه چه حق بده. ولی پشمام واقعا پشمام. ماسکه بود که بهمون داد. من اشتباهی وارد که چیزی گذاشتم. پشمام بچه ها پشمام. فکر کنم اصلا عالی. پشمام ریخته به مولا. بچه اصلا خیلی خوشحالم. بهترین اسکین دنیاست. عالیه ها. این گاد اصلا میخوان نزدیک اینجا بهت شما میبینیم. لجندری بودن نبودنش مهم نیست. من واقعا خوشم این طلای اینا توشه. عالی بود یعنی. من که واقعا اینا دیگه یه مش لباس های چرت و پرت بهم داده. آره من چیزایی بود که بهم دادن. من چیزای خودمون بیشتر دوست دارم. راستی بچه ها کلن تتلوتی ببخشید امیر تتلو
با چیز تتلیتی. حتما توش جوین بشین بچه ها، حتما توی کلنمون جوین بشین، چون توی کلن فقط ما فعاله. من اینجاشو یا کات میکنم یا سرعتشو زیاد میکنم که میخوام نور کالت کنم. اصلا بچه ها پشمام ریخت. والکرم که زده دیگه گرفته این کلاه رو. بچه ها خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراه موندین. دمتون گرم رفقا. حتما لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. مرسی که تا اینجا همراه ما موندین. خیلی مردمه که تا اینجا بودن. دمتون گرم. خیلی دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و پیس.